شونو عقلتو از دست دادی؟ مگه خونه خودتون آهنگ میخونی؟ بس کن دختری دیوونه پر رو. چی میگی؟ چرا اینقدر توی آشپزخونه سر و صدا میکنی؟ داری آرامش خونه رو به هم میزنی حسینا. با احترام باهاش حرف بزن. اگه هنوز اینجایی باید از بلال مراقبت کنی. اگه هنوز اینجایی به خاطر اونه. بگم صاحبه، من برای همتون دعا میکنم خدا توی بهشت بهتون جا بده. منظورم اینه که خدا بهتون سلامتی بده. سلامتی. آره بسه، حرف نزن. با این چاپلوسی کردنا نظرم درباره تو عوض نمیشه. خوب میدونم که تو چی هستی. اگه هنوز اینجایی اشتباه برداشت نکن. من خودم حسابی مراقبت هستم. کارتو انجام بده. چته؟ ساکت. سوالتو جواب نمیدم. سلام علیکم خانم. علیه السلام. چرا اومدی؟ مشکل جدیدی پیش اومده؟ با اون دارویی که بهم دادی از شر یکیشون خلاص شدم. باید از شر دومی خلاص شم. اوه، پس موضوع اینه. مشکلات تو روز به روز بیشتر میشن. منم اینجام که به تو کمک کنم. بگو ببینم چه جور دارویی میخوای؟ راستش میخوام از شر یه آدم مزاحم خلاص بشم. واقعا؟ پس میخوای اونو بکشی؟ نه نمیخوام سری بکشمش. فقط یه دارویی بهم بده که زنده بمونه اما نتونه کاری بکنه. باشه، یه لحظه صبر کن. یه چیزی برات دارم. بگیرش. این یه سم کم اثره. هر بار به اندازه 2 قطره بهش بده و به جون من دعا کن. باشه، پولش رو برات میفرستم. مراقب باش کسی متوجه نشه. باشه، من دیگه میرم. خداحافظ. درسته معصومه مرد. اما خودتو نگاه کن. انگار تو هم روحت توی قبرستون پیش معصومه همسرت جا گذاشته شده. چند بار بهت گفتم خشمتو کنترل کن. حالا نتیجه کارتو میبینی. توی زندگی عصبانیت نتیجه‌ای جز پشیمونی نداره. مهمترین که بلال دیگه سایه مادر رو بالا سرش نداره. من گناهکارم. کاش میشد زمانو به عقب برگردونم تا اشتباهاتمو درست کنم.
زمان نمیره عقب که این کارو بکنی. اگه میخوای اشتباهتو درست کنی، پس مراقب بلال باش. اونو به هوای محبت خدمتکارش تنها نذار. فاصله‌ای که بین تو بلال درست شده خودت پر کن. به خاطر معصومه نمیخواد از کسی کمک بگیری. چرا یهو اینقدر به حسینا مشکوک شدین مامان؟ شرارتی توی سری آدم ها وجود داره که میشه حسش کرد. فقط میخوام مسئولیت تربیت بلال روی دوش خودت باشه. کاری کن متوجه بشه تو وجود داری. اون نباید حس کنه حالا که مادرش زنده نیست پدرش هم از دست داده. تو مهمترین چیز دنیای بلالی. تو همه دنیاشی. من میرم بلالو ببینم. بلال، پسرم در رو باز کن. بلال لطفاً در رو باز کن. بلال میدونم صدای بابا رو میشنوی، لطفاً در رو باز کن. مامان به بابا بگو که من ناراحت نیستم. خب پسرم در رو باز کن و خودت بهم بگو لطفاً. بلال، حالت خوبه؟ چی شده بلال؟ ببین بابا، این مامانه و اینم برادرمه. اسباب بازیامو آوردم که باهاش بازی کنم. نمیدونم که کی بالاخره میتونم برادرمو ببینم. بابا چون اون کوچیک‌تر بوده مامان رفته پیش اون. بلال، بلال این ولش کن، این شال مامانمه، نمیدمش بهت. باشه، پیش خودت بمونه. کجا بودی؟ خوب میدونم که تو چی هستی. اگه هنوز اینجایی اشتباه برداشت نکن. من خودم حسابی مراقب تو و کارات هستم. گفتم تا الان کجا بودی؟ گوش کن، من رئیس تو هم. تو که رئیس من نیستی این سوالا رو میپرسی. واقعا؟ سرت ضربه خورده و دیوونه شدی؟
بیگم صاحبه همه خدمتکارای خونه رو جمع کرد و گفت من رئیسشونم. بیگم صاحبه خیلی ازت ناراحته. پس لازم نیست دیگه بیای اینجا، حد و مرز خودتو بدون. چرا سر من داد میزنی؟ مگه من چی کار کردم؟ تو کاری نکردی، اما کسی که این کارو کرده با حسینا در افتاده. راستی یه سوال بپرسم؟ بپرس. برای کی آب میوه درست میکنی؟ برای بیگم صاحبه درست میکنم. بگیرش. این یه سم کم اثره. هر بار به اندازه این 2 قطره بهش بده و به جون من دعا کن. وای، بذار برای بار آخر همش بزنم. باشه ولش کن. فقط حسینا تو این خونه دستور میده. فقط حسینا. دیگه کار اون پیرزن تمومه. تو هم باید کنار حسینا همه کارای خونه رو به خوبی انجام بدی. بیگم صاحبه حسینا حرفمو گوش نمیده. اینجا خونه منه. اون فقط چند روز دیگه مهمونه این خونه است. بیگم صاحبه حالتون خوبه؟ آره. میخوام چند دقیقه استراحت کنم. چشم. خب بلال چی شد؟ تو بهم قول دادی درست درستو بخونی و نمره‌های خوبی بگیری. خیلی سعی کردم اما نتونستم بخونم. هر وقت کتابو باز کردم یاد مامان افتادم. واسه همین نتونستم بخونم. وقتی میخوابم مامان میاد تو اتاقم، اما وقتی چشامو باز میکنم مامان اینجا نیست. اینطوری فکر نکن پسرم. میدونی اونایی که میرن به بهشت مثل ستاره هایی توی آسمون میدرخشن. من که ستاره ها رو فقط توی شب میبینم بابا. چطور مامانو روزا ببینم؟ برای اونم یه راهی دارم. چه راهی بابا؟ اونایی که توی بهشتن روزا توی قلبمون زندگی میکنن و هر وقت دلت برای مادرت تنگ شد دستتو بذار روی قلبتو بگو دوست دارم مادر. قول میدم جواب تو میده. ماما دوستت دارم. خیلی دلم برات تنگ شده بابا. یعنی صدای قلب من همون صدای مامانه که میشنومش؟ آره. پس چی؟ اون صدای عشق و محبت مادرته. میدونی مادرت همیشه میخواست تو خوب درستو بخونی و یه تاجر بزرگ و موفق بشی، حتی بزرگتر از بابات. باشه بابا. اما یه مشکلی هست. اگه اینجوری درس بخونی و نمرهات اینجوری باشن چطوری میخوای از من بهتر بشی؟ باید آرزوی مادرتو برآورده کنی. باشه بابا، با تمام وجودم درس میخونم. قول میدم بابا. اما این کاغذی که از مدرسه بهم دادن و الان باید چی کار کنم؟ فکرشو نکن. خودم میام پیش معلمتون و بهش میگم که از حالا به بعد قرار خوب درس بخونی. ممنونم بابا. پسر خوبم.
بابا هر وقت بغلت میکنم حس میکنم که تو هم بوی مامانو میدی. تو هم برای من بوی مادرتو میدی. قربان، چای آوردم. ماشاءالله آقا کوچولو، شما خیلی خوب حرف میزنین. حسینا. بله آقا، چیزی میخواین؟ نه، مادرم هنوز بیدار نشده، باید بیدار میشد. آره، بهشون قرص خواب دادم. بهتره بخوابن. این روزا خیلی خسته شدن. چی کار میکنی؟ آقا میخواستم بدونین که من همیشه کنارتونم، اصلا نگران نباشید. من نیازی به کمک تو ندارم. بلال نیاز داره، برو پیش اون. اون خیلی لجبازه. نزدیک شدن بهش سخته. حسینا بهت که گفتم باید همه دارو رو یه دفعه میریختی تو آب میوش تا یه دفعه بمیره. نمیذارم به همین راحتی بمیره مامان. اون خیلی منو تحقیر کرده. انتقام همه این تحقیرها رو ازش میگیرم. و بعد جلوی چشای خودش با پسرش ازدواج میکنم. و همه کاره این امارت میشم. اینجوری اونم میفهمه که محکمترین سیلی عمرشو از طرف من خورده. میخوام این چیزا رو ببینه. یه چیزی رو به هم بگو حسینا. چرا احمد آقا باید با یه خدمتکار مثل تو ازدواج کنه ها؟ به خاطر اینکه حسینا میخواد. چرا باید آرزوی تو رو برآورده کنه؟ چون مجبوره. چرا مجبوره؟ مادر چرا انقدر سوال میپرسی تو؟ نمیخواد خیلی به مغزت فشار بیاری. وقتی خودت اومدی اینجا همه چی رو میفهمی. دیگه قطع میکنم. خداحافظ. ببینم نقشش چیه؟ منم میرم اونجا، کلی بهم خوش میگذره. میرم. سیلی خوبی از من خوردی خانم بزرگ، چون اصلا نمیتونی حرف بزنی. تموم شد. به اندازه کافی همه کارای خونه بودی. دیگه نوبت درخشیدن منه.
सूसन का ऐसा जादू चला मेरा हो गया जो भी मुझसे मिला. خب پس حرفای بیگم صاحبه هیچ تأثیری رود نداره، نه؟ بیگم صاحبه کیه؟ خب دیگه اینجوری به هم زل نزن. اینقدرم جلوی من نگو بیگم صاحبه. کسی که داری براش آماده میشی حتی بهت نگاه هم نمیکنه. اینجوری نیست که کسی بتونه از کنار حسینا رد بشه و بهش نگاه نکنه. و تو به عنوان یه خدمتکار اومدی اینجا، پس همون خدمتکار بمون باشه؟ واقعا؟ تو هم فکر کن صاحب این خونه میشی. فقط تصور کن. آرومتر حرف بزن. اگه بیگم صاحب صداتو بشنوه. خب هیچ اتفاقی نمیافته اگه بیگم صاحب صداتو بشنوه. خب دیگه اعصابمو خورد نکن. ده برو دیگه. اینجا چی کار میکنی؟ امروز هم نمیرین شرکت؟ هر چقدر میخواین نگام کنین. اگه میخواین از دستم عصبانی بشید. اما آقا به خاطر خدا این عزاداری رو تموم کنید. تو کی هستی که به من دستور میدی ها؟ نه تو رو خدا منو ببخشین. چرا بهتون دستور بدم؟ دارم التماس میکنم آقا. محض رضای خدا مراقب بیگم صاحبه باشید. دیدن شما تو این وضعیت ایشونو هم مریض میکنه و قند خونش بالا رفته. داروهاش هم اثر نکرده. دیشبم فقط به خاطر شما کلی گریه کرد. به خدا دروغ نمیگم. سر وقت داروهاشونو بهشون میدی؟ آره حالشون خوب نیست. به خاطر همینه که بهشون دارو دادم تا بتونن راحت‌تر بخوابن. اینجوری براشون بهتره. اما خب ایشون همیشه نگران شمان آقا. وقتی دیروز دیدم که داشتین با آقا بلال حرف میزدین خیلی خوشحال شدم که دارید بهش کمک میکنین. اما وقتی بلال شما رو تو این حال میبینه چه فکری میکنه؟ وقتی میبینه پدر خودش به حرفای خودش عمل نمیکنه چه فکری میکنه؟ آقا سعی کنید متوجه حرفام بشید. به خاطر آقا بلال و بیگم صاحبه مراقب خودتون باشید. ببینید همه چی درست میشه، اما شما هم باید جای مادر آقا بلال رو پر کنید و هم پدرش باشید و این شرایط مثل یه شمشیر دولبه میمونه. متوجه منظورم میشید؟ بیگم صاحبه
بیگم صاحبه بیدار شین. بیگم صاحبه بیدار شین. بیگم صاحبه. آقا ببینین، بیگم صاحبه بیدار نمیشه. هیچ وقت اینجوری خوابشون نمیبرده. مامان نبضش خیلی ضعیفه، باید ببریمش بیمارستان. به راننده بگو ماشین آماده کنه. بله. مامان قند خونش رو چک کردی؟ بله آقا. مامان بلند شو میریم بیمارستان. بیا. دکتر چقدر طول میکشه تا مامانم به هوش بیاد؟ به هوش بیاد؟ نمیدونم مادرتون بتونه دوباره چشماشو باز بکنه یا نه. چی؟ یعنی چی دکتر؟ چی دارین میگین؟ راستش قند خون مادرتون انقدر پایین اومده که وارد کما شده. کما؟ بله، و تو بیمارایی که وارد کما میشن گاهی خیلی زود به هوش میان و گاهی هم برای سالها اتفاق نمیفته. آقای دکتر لطفاً اینقدر ناامیدانه حرف نزنین. یعنی هیچ امیدی نیست؟ باید بشه یه کاری کرد. آقا احمد من نمیخوام ناامیدتون کنم، فقط دارم واقعیت ها و احتمالات رو بهتون میگم. پس لطفاً تا جایی که میتونین آرامش خودتون رو حفظ کنین. خب الان چی کار میشه کرد؟ ببرینش خونه و یه پرستار ماهر براش پیدا کنین. اگر بخواین میتونم خودم هم یه پرستار خوب براتون پیدا بکنم. خیلی ممنونم آقای دکتر. آقا سلام، حالا بیگم صاحبه چطوره؟ لطفاً بهم بگید. حسینا لطفاً تنهام بذار. نه آقا، آدم عزیزانش رو تو این شرایط تنها نمیذاره. من و شما با هم دیگه حسینا محض رضای خدا آدم نمیتونه یه دقیقه تو خونه خودش آرامش داشته باشه؟ منو ببخشید قربانم، میدونین وقتی شما رو اینجوری میبینم خیلی نگران میشم. جای اینکه نگران من باشی برو مراقب بلال باش. آقا من بهم دست نزن حسینا، برو به کارت برس. بابا مامان بزرگ کجاست؟ هنوز نیومده. زود میام پسرم. چرا اینقدر نگرانی؟ اونم رفته پیش برادر کوچیکم. نه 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 نه، اینجوری نمیشه. قول میدم مامان بزرگو میارم خونه، چون که دیگه نمیتونم از دست دادن یکی دیگه از عزیزانم رو تحمل کنم.
آقا امروز بیگم صاحبه رو میاره خونه. ببین، اگه میخوایی سعی کنی جای منو بگیری، باید بگم خیلی طول نمیکشه که حسینه تو رو از عرش به فرش بکشه. فهمیدی؟ من چی کار کردم؟ کسی که تو داری بهش خدمت میکنی خیلی زنده نمیمونه. حالا خودت فکر کن، میخوای به کی وفادار باشی؟ به من وفادار باشی یا یه کاری بکن، یکم وقت بذار و حسابی راجع بهش فکر کن. راستی آقا درباره حال بیگم صاحبه چی گفت؟ گفت که بیگم صاحبه بیهوشه و میخواد برای بیگم صاحبه پرستار بگیره. پرستار؟ آره پرستار، که تمام روز ازش مراقبت کنه. وای قرار بود من فقط تو این خونه باشم. شانو، من میرم بیمارستان مامانو بیارم. تا وقتی که برمیگردم تو تخت رو برای مامان آماده کن. قربان، من میگم چه نیازی به پرستار هست وقتی ما دوتا اینجاییم؟ بهمون اعتماد ندارین؟ ما که از پس همه کارو برمیایم، میتونیم حسابی مراقب بیگم صاحبه باشیم. حسینا، موضوع اعتماد نیست، مسئولیت بلال با توه. تو روی همین کار تمرکز کن. و در ضمن نمیخوام فعلا هیچ خطری مادرم رو تهدید کنه. شانو، تو من برمیگردم تخت آماده کن. خودم هم امشب همینجا میخوابم. حسینا، تو هم برو مراقب بلال باش. بچه نگران شده.